سلام چاکره بره گلو باز که شماهای بله ولی یه دفعه با پول آمده لباسه رو که نفروختی دیده نه هست تمومه تکمیل این هم لباسه بفرمایی خدمت شما استدرد نکنه تل همون یکی یکی گرفته ما تو دوزیه رو دداش گلم یکی 200 منش کمه دداش او 200ش تخفیف ماه دیگه سه دست از این لباس ازت خریده تخفیف ندارم دداش استام گفته تخفیف مخفوف تعطیله حالا برن هیچ راهی نداره نه دداش تخفیف چی حالا این دفعه از ما سود نگیر دیگه برن شما چی فکر کردین ما اگه الان اینجا 200 من سود بگیرم هم در مغازه رو مبندن هم ما رو کلی جریمه میکنن نگاه کن برن گلم پس شما یه کاری بکنی کفش و پیران و شلوار نگه دار ما ظرف دو روز آینده پولش رو جور میکنیم چی گفت؟ ما که 10 روز نگه داشتیم این 2 روزم روش آقا جان داداش نگه داری یا من و احمد و سید این همینا رو ازت خریدیم نگه احمد دارم خاطرتان جمع دست پس مخین یک بشه. دستی با هم بدیم که دیگه کار جمع شما دستم به حسن قولدم آقا قولدم قولدم به داداش دیگه دست داده ما خاطرتان جمع بود دادم به شما دست در نکست دادم با اجازه خدا برمیگردم چی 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 بگیر چی چی بگیر بسته ما هستم داش برو یه رته کیه هسته پنگه بده خیلی خوب یه وایسته تا دو نفری خواسته باشم بگیرم یک برابر و نیم میشه گفته باشم یعنی چی یک دن عکس میگیری من پول یک دن میدیم مگه نه گرفتم گرفتم چی برو رته کیه بگیر یکی خوشگیرم ازت میگیرم الان یکی برابا از آخر یکی میگیرم ازت شو دورش میشه و خدا نبیرم یه برکسر جا بله خدا بله بول نیست بابا چارده تو اکسم هم دیگه اینجی ببینو بسته تپنگ کجا موری بله نوشابهش نوشابه این نوشابه یا اول قرونه ای آقا صادق برو دقیقا همو اندازه پول داده که آقا کریم برای شلوار بدوزه از آبجی نمیتونه قرض بگیری؟ همین مانده از آبجیم پول بگیرم فردا آق میرزا من بره ما گنده ورده خب نگاه کن آقا صادق مگه نمیخواه بده ایدی بده بگو الان پیش پیش بده دیگه نه آقا صادق من چقدر میخواد بده حالا فوقش 20 تومن میخواد ایدی بده چی؟ فکری همه مثل آقا جان شما یه پارسال 50 تومن به میدی داده تازه عمه و خاله و دایی هم هستم قد بدبختی ایمو امسال شهرستان نمارو آخ اگه عمود ما بود چقدر خوب میشه جوا پارسال به ما 100 تومن ایدی داد واقعا به تو 100 تومن داد؟ گفت میده قولش هم داد ولی حالا ولی آدم مشتیه 200 تومن که هیچی 1000 تومن هم میخواستی بهت میداد که یه جپه برمیگرده؟ نمیده نومه این مره میه سه ماه نیست باز میه فهمیدو مرتضا برو سری دفترچه بسته شناسخانه تان بیار برو جون ما سری برو مگه خودتون ندارین بابا ما دیدم دست آقا میزه من بره قند شکر بگیره برو بیار دیگه برای چی میخوای برو تو برو بیار من نگی نمیرم گوش احمد جان دیداش برو همون دفترچه بسته شناسخانه بیار منده دست آقا میرزا مانش تو آبجی داری آقا میرزا داشته بشه سعید داش او جان برو همون دفترچه بسیج شنو بیا چی؟ برو دفترچه بسیج شنو بیا برعکس هفته پیشو گم شد جبا جان وگرنه که ما اصلا یه حرفا ندارم برات میآوردم بده شیشه رو بده شیشه رو بده بده مو بگی بابا اینا رو مرتضی خور میشه بیا بهت بگم بگم میادی بیا بده آره اینجا ببین گم شده خب بیا وایسا زمان نگاه کن خیلی خوب اگه قول بدین که با انرژی سرود سر اجرا کنین هم شب از تو مسجد اجرا میکنین هم از آقا میثم میخوام بزرگواری کنن بره همه شما لباس بسیجی تهیه کنن ببرن تو جبهه ان شاء الله تقبل الله جان ان شاء الله حاضرین خط به خط نریم جلو ای لاله‌های سرفراز ای عاشقان راه دین خون شما شد زامنه پیروزی مستضعفین ای لاله ها ای سرفراز ای عاشقان راه دین خون شما شد زامنه پیروزی آقا شو برو آقا شو آقا
آجم مال من چند دفعه میگم شاپور نه میسن فقط خانواده شما من میگه شاپور باشم سن شما برای جبه رفتم مناسب نیست بچه شما هنوز آجم هم خود شما مقول نده مورم به این جبه آقا الان شما خود از جبه چند سالت بود آقا من سنم خیلی زیاد بود رفتم چپه بچه هم به شما چی گفتم از پدر محترم رضایت‌نامه بگیر به شرط قبولی امتحانات خرداد چشمان در خدمتم اون تو اونگی که خواه شبو جنگ تموم بره ما الان مخوام بروم خب تمام بره که تمام بره بهتر به امید پیروزی ما بذار این جنگ تموم شه اصلا مگه شما نمیخوای عید با خانواده بری خونه مادر بزرگ تهران خب نمارم دیگه نمارم آقا برو بیا من به شرط رضایت‌نامه ولی محترم شما رو با خودم میبرم جبهه آقا شبو آقا جمال عزیز من میخوام بهم دستشویی آقا ما هم خواهم دستشویی بفرمایید برادرم هر وقت این جمال اومد سمت من به من بگید من برم یه جای گم و گور شم چشم تقبل الله سلام آتاری داریم بری کنایه؟ شناسنامه دفترچه بسیج یا قبال ازدواج نهباد دفترچه بسیج هم قبوله دیگه آقا دیگه دفترچه بسیج فقط گفته بشون به تا دستش بشکنه خراب بشه کل خسارت از تو میگیره ما بعد دفترچه بسیج هم نگر میداریم؟ ها دیگه تا خسارت نده نگر هم بدون دیگه بله یه لحظه اون دفترچه بسیج رو هم میشه بدین شما درد نکنه چه کار داری میکنی؟ ای بابا الان فوقش یک درصد خراب بشه پول چه بدیم دیگه نگاه کن الان به تو گفته به شما از الان 6 ساعت بیشتر وقت نده به ازای هر یک ساعتی که دیر بیرین 20 ساعت بیشتر میگیره براره گلم کلن 6 ساعت با یک ساعت طول کشیده آمدیم یک ساعت طول میکشه برم یک ساعت طول میکشه وصلش کنم یک ساعت طول میکشه قطعش کنم باز جمعش کنم یک ساعت بیارمش یعنی کلن 4 ساعت آتاری دست ما بشه نیم ساعت رفت نیم ساعت برگشت من تا حساب میکنم خوبه داداش به جان خودم ما فقط یک ساعت طول میکشه برسیم تا اینجا میدونی من کجا آمدیم عرفشه دیگه نیم ساعت عرفشه دیگه آقای عزیز و بزرگوار جان شما نگاه کنین نه حرف ما نه حرف شما 45 دقیقه مک کافی بیان فقط به خاطر گل رو تو از همین الان شروع میشه 600 میشه 605 دقیقه به ازای هر 5 دقیقه خسارت از تو میگیره ما گفته بشه بدا قبول آقا باشه قبول شما فقط بیارین آمادی بودو آتاری گرفتم آتاری ری که ما گرفتم پولش هم که ما دادم خانه هم که از ما یه تلویزیون رنگی هم که ما الان ما چی میگیره ببین چاقاک اگه دفترچه بسیجه اونو نیورده بودم الان باید میشستی با این بچه ها توش لوازی میگیره کن دیگه این دعوا زمین یا تو زمین کدوبه بیه بر بینک مارادونو بله اول بازی چه گل میزنه برای کشورش قهرمانی بزرگی رو رقم بزنه بس کن تو مشهر نمیدی دو دست بزنیم شما نمیخنه زر بدی بس کن وقت نداریم باید نگیم مالوان نیره تا بعد نمازی میده بس کن دیگره بس کن بریم نگیم دو شما چی کار بیدی چیزا دیدی نمیدیم یک فکری برداشت کن بگاشت کن بگاه کن هر 3 دقیقه یک گیم میدیم خب بس کن وقت نداریم هر که اضافه نزنیم مگم ما که میخواستم بیام خانه ساجده اینا رو درست کنم چه کاری بود متر مترش کنم
دیگه چه کاریه؟ تیکه تیکه کردن پارچه ها رو حیف مره. چه میدونم؟ همین رقیه رو بگن دیگه ما رو بندازه به این کارات از خودشم نمیه. پیروز که از بازار اومدیم میخواستم بهتون بگم ما، ولی انقدر حرف تو حرف اومد یادم رفت. شما گفتی خواهر یه رقیه خانم تا فهمی چرخ خیاطیم و برقیه گفت بره خانه ساجده. زرنگ دیگه جالبه عزم جان، خودش پیشنهاد مته خودشم نمیه، اندازه داد فقط. این چه حرفی آخه شما میزنین؟ اون بیچاره گرفتار خارشوهرشه، الان 3 سال داره زفت و رفتش میکنه، پیرزن آلزایمر گرفته. بنده خود راست میگه. فقط 3 نفر حق دارم بیان، اونم دوستای جوادم. نه ما اتفاقا پرسیدم، گفت اتوبوس داره میره. حالا از ما گفتم بود خود تا میدنه، ما نمیدنم دیگه. ما رفت خاک بر سرم شد ساجد. اینا تلویزیون رنگیه رو روشن کردن، بچه ها رو گفتن میان تو خونه، همه تقصیر توه. گفتم اینو بردار بیار خونه، هر کاری داری انجام بده، من باید خونه بالا سر بچه ها باشم. جواب صادق رو چی بدم؟ جان مگه مورچه هم این رقیه خانم علکی یک کلاغ و 40 کلاغ میکنه. اتوبوس من خانه ما کل به جای میلانم 1 مینیبوس نمیشه. راست میگی؟ بله. ولی من باید برم خونه. خدایا من بلند جان برم. بسن نمگیر ما بالای 15 سال دو برابر مدام مشکل نداره. بگیر بابا جان بگیر، بره کنار نوبت مویا. یه باشا دستر مشکرم جان بسن نقاط دو دست باز. آدم خانم به چقدر یواش میه شما؟ خب من حاملم یادت رفته؟ نه خب کجای خواهر ما از اون موقع چی شده؟ همیجور و رد همیه بر بچه برفتن خانه شما. واه با خدا، بابا که از سر میلان نگاه کردم خبری نبود، نه کسی میرفت نه کسی میومد. نیم ساعت پیشه. نه بفرمه نگاه کن بفرمه. دو تو منم تو جور کن شرکی قبول باش. یه سایفی مال ما نصاف مال تو قبول نیاره زیردایی بهتره. باش چی چی بود؟ یعنی اون هواپیما چه بود؟ شما مگه تو خونه خب زیردریایی داره؟ های اینا همه زیر سر جنوال و جنوال و جواده. جواد آی جواد دیگه کنیم چه خبر شده؟ بفرمه ما خواهد شما دروغ نگفتم. نگاه کنه چه خبر. الو الو اغزر آدم اینجا وسطا تو خونه چه خبره؟ از اودم همینجور مینی بوس بی آدم یا مبت سرا شما انا اما گفتم خاک و سر با شما بیامدم و رد بچه خو نتونستم. نگاه ایده یه برد چه کار کنه؟ جواد آی پسر آقا پسر با تو هم آقا رزا شما این ببخشید، برو به این جواد بگو بیا مامانت باد کار داره. جواد من اصلا الان دارم میمیرم. چی
کرد. حال شما چطوره؟ پر و پال مرده. شما اینجا چه کار میکنن؟ مگه خانه آبجی ساجده نبودن؟ اینجا چه خبره؟ خبره خوشی. یا بره بچه بیاری تو سراب چه کار؟ ای پس شما گزارش دادی. بله. بس شما درد کنه. همسایه بده همین جا میخوره. بر سرم چه طرز حرف زدن با بزرگتره؟ این جریان هواپیما چیه جواد؟ شما نگاه کنین مادر جان، این صدام لعنتی مگه چند سال به ما حمله نکرده؟ همین عموی طفلک ما هی نمیره جبهه خسته برمیگرده. اینه همین پسر همسایه ما جلیل کاشانی رفیقم گداشم شهید نشد. ها اسمشو میارا جیگرم کباب خوب میشه. مایم با بچه های میلان تصمیم گرفتم امسال به احترام اینا چهارشنبه سوری رو برگزار نکنم. الهی مادر قربونت برم، آفرین پسرم. الو الو بر چه حرفی رو باور میکنی؟ درم برا هم مبفه. نه آی اسم این بچه رو آورد یاد حاج خانم افتادم. چهلومش کیه؟ باید بریم از مشکی درش بیاریم. گمون کنم همین آخر هفته بوده. آه. بله همین آخر هفته. با اجازه تان ما بروم نظم داخل به هم نخوریم. برو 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 بسرم برو. خب برم. ای جواب بیا اینجا ببینم، پر رو پل زده بیا اینجا ببینم این همه بچه تو خونه من چی کار دارن میکنن؟ او که گفتم. تو چیزی نگفتی؟ تو فقط گفتی حاج خانم کاشانی و این چهارشنبه سوری نمیگیریم، همینو گفتی همین. دیگه چی گفتی؟ چیزی گفت؟ بکنم شما نفهمیدن، ما دوباره توضیح مدم. او گفتم این صدام لعنتی چند سالی که به ما حمله کرده، عموی طفلکم مره جبهه خسته برمگرده، رفیقم گداشیم جلیل شهید شده. ما هم به احترام اینا باید وظیفه انسانی خودمان درست انجام بدیم. اینقدر حرف بی خود نزن ببینم، جریان هواپیما رو بگو. شما نگاه کنین مادر جان، الان از هر بچه‌ای بپرسی میخی چیکاره چی میگه خلبان. سلام آقا جواد. سلام پسر خوب. سلام پسر خوب. شما میخی چیکاره شی؟ خیاط. بفرما. خیاط. من میخوام بجای مادرم چیز بشم، خلبان. شما بیا برو تو، باریکلا کاپتن بهم میگن. شما برو در مغازه آقا کریم. بودو بودو برو تو دست بگیر. بودو تربیت. من وارد استثناء هم بالاخره. تو داری اینجا چیکار میکنی جواد؟ مادر جان اجازه بدین درم توضیح مدوم دیگه. ما به وسیله تلویزیون و یک دستگاهی درم خلبانی رو خیلی رسمی و درست به بچه ها یاد میدم، از همین سن کوچیکی که تو سن رشد. من که نمیفهمم تو داری چی کار میکنی، هر کاری میکنی خودت میدونی یا بابات. شما اگه لطف کنین به آقا جان چیزی نگین من خودم بقیه شهر. جواد فقط تا کی فرصت داری؟ تا نماز مغرب بابات بیاد خونه جا. اون میدونه و تو بعد دیگه دست من کاری ساخته نیستا. چاکرم. آه حالا گفتم بیا بریم، من دیگه اعصاب این یکی رو ندارم. شما خوب. هر رو پال زده بره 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 بره. ما میخوام خرابام. باری کلا مادر جان نگاه کن چقدر من رو به چای محل تاثیر گذارم. بیا برو تو کاپتن. باری کلا لتس گو. آی باشی آی باشی جان. سلام آجی. خوبی؟ قربونت. شنیدو از ما خسته شدی میخزیم حل بری ها؟ ایچه حرفیه ها جاقا. سلام باشی. سلام باشی. سلام علیکم. ایچه حرفیه ها جاقا. ما جز خوبی از شما سلام علیکم. سلام علیکم. ما جز خوبی از شما و اهالی محل که چیزی ندیدیم که. سلام علیکم. مسلمون خدا بعد 7 سال همسایگی اگه خانه خریده بودی سلام عزیزم خانه خریده بودی خب یک چیزی تو میخوای از این محل بری تازه یک جا دیگه مستاجری کنی دیگه با اجازت جای بهتره گیر آوردی آقا سلام علیکم. سلام عزیزم سلام علیکم آقای باشی. سلام سلام علیکم. شب بخیر. بهتره یا ارزونتره چی؟ والا از خدا که پنهون نیست، از شما هم نمیتونم پنهون کنم. ارزونتر هست ولی نصف خانه آقا جمشیدیه، تازه راهش هم دورتره. مامه تو یک زن با 7 تا بچه میخوای بری یک جایی که نصف خانه آقا جمشیدیه؟ چیه بیکاری؟ بیپولی؟ چی شده؟ کارم هست، روزیرم خدا میرسونه آجی، ولی چیزی که هست این دخل و خرجم به هم نمخور. ببین چیزی که گیرون نشده، کره خانت هم که زیاد نشده، با اینکه جنگ و تحریمم الحمدلله وفور نعمتم هست. کج بشین راستش بگو داستان چیه؟ والا مادر مریضه، ماهی 300 تومن بعد پول داروهاشه بودم. ایه که گفتم شاید اجاره آقا جمشیدی رو سر وقت نتونم بودم، شرمندش بشم. خدا خیر بده. شکر. خدا 10 برابر عوض شبهت بده. دعای مادر خدا تو همه دنیا مستجاب کن. بیاید نماز باید بخوریم چله همش. به به آقا دیدی گفتم گیمی بهتره؟ بله دست در نکن جواد جون. زود باش میخوام برم مسجد بابا.
الان از آن گفتن نک برای قصب کنه دیگران درمون میشه تا صفحه ببندم من میخوام خودم به مرکت برسونم بشه که شما شتون عاشرا بگیم ببینم چقدر شد فولاتون 150 تومن 5 تومن 200 تومن 2 تومن 70 تومن 1 تومن 60 تومن 5000 27 تومن 2000 آقا 2000 رو نگه دار میبریم جلو دکه دونه 5000 میفروشیم باش من خودم جدا من هیسل مجموع شد 509 تومن به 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 تو بری چی خوشحالی میکنی؟ آقا قضیه سهم و دفترچه و اینا دیگه شما 200 تومن واسه لباس میخواستی الان 509 تومن داریم من و شما یره داریم داریم نکن بریم و 509 تومن درم مفهمی؟ درم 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 آقا چی میگی درم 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 میکنی؟ الان اگه دفترچه بسیج من نبود شما یه تومن هم نداشتی آقا درم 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 را بندازی داداش لحظه وایستا داداش اگه قرار بشه پولا رو تقسیم کنم باید بین همه تقسیم شه که به همه نفری صد برسه بالاخره مود داداش احمد هم کم زحمت نکشیدم اونجا نزد چی میگه نیاد بره خودتان تقسیم میکنن الکی پولا رو بعدش هم با بزرگواری کردم از شما پول نگرفتم نفری نیم ساعت نشستن بازی کردن ما کاریشی به حساب کنی نفری 150 باید بده بدن دیگه داداش یک جوری میگی بازی کردن انگار هر کی ندنه فهم کنه اونجا مشتری دست به نقد نشسته کسی نبوده که دیدی ما بازی کنیم دیگه یار گفته اصلا اونجا کسی نبوده بگه تو عمرم گذشتی ما بازی بکنه داداشیا اصلا امشب میریم ساندویچ سنون میخوریم با نوشابه خوبه بله خوبه فقط من 3 تا شرط دارم اولا من نوشابه زرد میخورم 1 دوما دو تا ساندویچ سنون میخورم 2 سف با من بالاخره یه فرق باید بین من این دوتا باشه دفترش بسیج دادم دیگه 3 بله 100% بین شما و این دوتا فرق هست ایرم بگم 4 که حرفی توش نبشه بله. الان یک دوتا نوشابه هم میگیرم بخوری کیف کنی اکبر آقا 4 تا کیک نوشابه باز کنم بریم کل پول آسان شد 509 تومن دست شما درد میکنی خیلی ببخشید من میخوام من مسجد میخوام مغازه ببینم بفهمیم بیرون بعد نماز چه چه نماز بفرمایید نماز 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 آقا دیگه نماز دیگه قسمت دیگه بفرمایید یا برو نماز دیگه برو قسمت نبوده دیگه خداحافظ شام سمه اکبر آقا جان بله شما بری چی دیر کردی؟ قربونه بشم فدات بشم مشتی داشتم دیگه دست من کنار بود نداره بفرمایی مذارن میخوام ببخشیم اصلا راه نداره بفرمایی یا الله یا الله از اون داستان این بوده درسته؟ بله متاسفانه مشکلی که ایشون داشت آقا شما خداحافظ شما خداحافظ همین خداحافظ سلام هیچ کدوم هم در جریان آقا خداحافظ شما شب بخیر شب شما بخیر میفهمم آقا خداحافظ شما برادر میسم خداحافظ سلامت باشید میفهمم آقا خداحافظ خداحافظ باشید عرض کنم خدا آقا خدا باشید آقا خدا نگهدار خدا عرض کنم خدا آقا خدا نگهدار شما شما خوشم میفهمم. عرض کنم خدمت شما مشکلی. آقا خدا نگهدار. برادر احسان پاییز. بعد شب بخیر. شما بخیر. این نگاه کو کسی. نه آقا کسی نیست بفهم. بله مشکلیشون مشکل مریضی والدشون بوده که متاسفانه هیچ کدوم ما خبر نداشت. پس همسایه کی باید به درد همسایش بخوره حاج آقا؟ اصلا میگم من حلش میکردم کلی دکتر خیر میشناسم دارو درمونش تهیه میکردیم خیلی خوب کار نداره الان که از مسجد رفت بیرون نگاهش دارین مسئله رو بهش بکنم حاج آقا خدا خدا همسایه خدا آقا باشو یک دقیقه واسه کارت داره یک دقیقه واسه بفرمایید آقا باوشی میخوام یه خبر خوش بهت بدم خیلی از این ماه کرایه خانه‌ات میشه نصف بره چی؟ بره چی دیگه نداره مرد حسابی مادر شما بگنن تک تک ما حق مادری داره ما رو قبول نداشتین رو ما حساب باز نکردین دستتون در نکن نفرمایین نظر لطفتانه بالا آقا جمشیدی او یک هفته هم که خانت بنایی داره خودم مجانی برات درست میکنم این هم کادوی ما خیلی آقای آقا صادق دست در نکن نکرت هم هست آقای باهوشی چم. من هماهنگ میکنم بیا بانک با سند خودم برات یه وام هم میگیرم های قربونتان برم زوخ گردم اصلا دستان درد نکنه خیلی لطف داره بله. انشالله تا تو همین محل یه خانه بخیری خانه آقا جمشیدی هستی سلامت چقدر کنه نه محمد باله محمد خیلی لطف کردین دستان در نگاه آقا حالا تو بیار این کنار بیشتر نداره آقا تاروفه بیار این کنار سریال شروع میشه بریم بریم حاج آقا خداحافظ حاج آقا شما تشریف نمیارین سریال رو رنگی ببینم ما امشب حرم شیفت دارم ایشالله یه وقتی دیگه قبول باشه التماس دا آقا شاپور شما چطور؟ میسم هستم آخ یادم بره
آقا میثم شما چطور؟ تشریف نمیارین سریال رنگی ببینه؟ خیر، ما در میت آجاقا هستیم، بفرمایید. قبول بشه. التماس دعا. خدا حافظ آجاقا. آجاقا این لنچ میخونه ها. بزن لگی. آجاقا میثم که راحته شافوره. دوزری دارم، دوزری. دوزری دارم، دوزری. دوزری دارم، دوزری. سلام علیکم. بابا ول کن دیگه، ای دوزاری درم دوزاری، اکبر آقا رفت نمازش خوان دعاش کرد اختلاطش کرد درم میره خانه، من دوزاری درم دوزاری دارم. آخه صبر کن دیگه، من انقدر میگم دوزاری درم دوزاری، کل عل محل بفهم من اینجا بساط کردم، بالاخره یکی بهت میخره ازم دیگه. شغالای بیابون آمدن صف کشیدن دوزاری میخره. آقا صبر کن، صبر کن، من میفروشم، اعتماد کن به من. چش بفهم. دوزاری دارم دوزاری، دوزاری داره، دوزاری دارم دوزاری، دوزاری دارم دوزاری. سلام آقا زینان. دو ریالی دارم، دونه 5 ریال، میخوای؟ چند تا داری؟ 25 تا. بده. ما هم 25 تا دارم آقا زینان. خب هگه اوجوری ما هم 25 تا از همون 2000 ها دارم. میام خدمت شما. شما چون خیلی مشتری خوبی هستی، نصف قیمت همش بره شما. بفرما آقا جواد، نیم ساعت وایسادیم اینجا 50 تومن کاسب شدیم. الان به شما بود کلا 27 تومن کاسب شده بودیم. فقط اسکناس بشه آقا زینان، دست شما در نکنه. بره خانت. چرا؟ پولش به چی؟ بار آخر تا بشه اینجا دارین دوزاری میپوشین 5000. بره خانت. ما معذرت میخوام واقعا، ما الان این دوزاری رو از همینجا دورش میکنم. بیا برو خجالت بکش. شب شام کوکو در خدمت بشه با اجازه. دوزاری یک تمن، دوزاری یک تمن. امیره برام چطوره که آقا صادق جان، اگه شما نمیخواید تلویزیون رنگی روشن کنی، خب اولش برو خانه من دیگه، یک ساعت در این نمیزنه. آقا صادق هر کی مشکل داره میتونه جمع کنه بذاره از اینجا بره. آقا جعفر مو دستو میبینی سر کی نمیرسه، یک دره چک بزن تو گوشش، مو دستو میبینی که بزن تو دهنش. من که با شما، آقا صادق جان شما چقدر ساده، یک ساعت همین پسری که داره اینجوری جوری میکنه میخنده بهتون. آقا صادق، همین آقای مهدوی صد بار به ما گفتم بگو تمومش کنه، بگو تمومش کنه. همسایه های عزیز اگه دوست ندارین مونهی بزنم خب بگه. نه دوست داریم، دوست داریم. خیلی بزنیم ببینیم. باشه الان ساعت چنده آقا جان؟ یک دو دقیقه دیگه مانده روشنش کنیم دیگه، اتفاقی نمیفته. نه آقا جان روشنش کن. نسوزه آقا صادق، اگه تلویزیون شما بسوز بود همین امروز جاده آشما 6 سال خونه تو گرد بود. فردا سلام سب کن، سلامات نفرستین، سب کن. توی خانه چه خبر بوده؟ هیچی بابا، خبری نبوده. مامان هیچی، هیچ خبری نبوده. هیچ خبر بابا. آقا صادق تمام بچهای این محل، بچهای میلان دیگه باید شده اومده اینجا جاجا تلویزیون رنگی بازی میکردن. آقای مهدوی این چه حرفیه شما میزنین؟ جواد داشت آموزش خلبانی میداد. عشقانه شما چقدر ساده این. ببخشید بچه خواهر خودمو از بنده یک دلته ماسماسکا ورداشه ورداده تو پارکینگ خانهشان، بعدش هم داره بچه مردم سرکیسه میکنه. ببخشید آقا صادق واسه من خیلی مهم بوده، یا این پیزده که خیلی مهم بوده. خدا جماعت کشته باید با خدا بلم کن. بحثی
حرفا نیست. اگه این تلویزیون میسوخ ما جواب مردم چی میدادا؟ ای بابا اکبر آقا تو هم توی شرایط وقت گیر آوردی ها. خب ببخشید نفهمیدم. اصلا تلویزیون امشب تعطیل. تعطیل. مابقی داره اون کسی که خطا کرده مستوجب تنبیهه. اصلا حق نداره امشب تلویزیون نگاه بکنه. بخه برو بیرون. خیلی خوب اجازه بده ما آخرین حرفامونو بزنیم. آقا جان ما به خاطر همه شما مرون بیرون، ولی یادتان باشه اون مو بودم که رفتون بیرون تلویزیون رنگی نگاه کرده. مرفت آقا صادق جان این پسر که رفت بیرون حالا تلویزیون روشن بکنیم؟ جلال وقت تلویزیون روشن کن. در بین جمع یکی از برادرها رو میبینم که برقام این چی من؟ ای بابا چی وضعی شد این شد؟ بابا ما مطمئن کار همین پسر که جماعته اون از کانتر زده ما مطمئن رو کار خودشه کار خودشه چه نشستو؟ اینکه اینجا چه کار میکنه؟ الله که بسیار بسیار آقا صادقی پسر که جلو چیزی برش بیدو کی به تو گفت بیر تو برش بیدو بخوا برش بیدو بخوا برش بیدو آمد آمد کار خود جواده کار خود جواده چی میگه شما آقای معتمی تقصیر جواده تقصیر جواده من روز اینجا یوم نرفتون بیرون کنترل ته حیات ای بابا بکنم کنترل از مرکز خرد شده ای بابا تو مالا نشمون مرکزه یکی از برای سلام محمد آقا صادقی پسره که لطفی تو نشسته آقا صادقی پسره که اونجا نشسته بلند شو بخه بخه برو بیرون تا سه مشمون اگه اینجا بشی میزنه اومد بدو اونجا نشسته خیلی خوب آقا جان بگه تا سه مشمون ولی میزنه اومد برو بیرون آقا بعدی داره شما هم داره ما بشه اگه ما رو تهدید میکنی باشه بله امیر آقا رسول تان درون باشه شرک لاس اینقدر بیرغار میبرن و میارن آقا یک وسیله از یک نفر میسوزه آقا بذاره ما یک چیزی بهتون بگم ما هفته گذشته خانه با جناق بودم اینقدر برقا رفت و آمد و رفت و آمد که از آخری تلویزیون شد سوخت آقا سوخت ایوا خاک بستر سوخت جلال جان آقا جان وقت تلویزیون از داغ بکش وقت برای چی آقا جان واسه چی نداره نمیل داره چی میگه میخوای بدبخت ما کنی وقت بکش آقا صادق جان همین الان داره سریال شنو میره دیگه همسایه های عزیز شرمنده این تلویزیون امانته درست رفتم اجازه شزی بنده خدا گرفتم و اگه بسوزه کی میخوای جواب بده آقا صادق داداش گلم این تلویزیون شما هم بزرگه هم نوعه هیچ کارش هم نمیره نو مسوزه برنامه رو بذار ببینم دیگه نشنیدی چی گفت آقای آدمی هفته پیش خانه باجناقش بوده تلویزیونش هم سوخته بله آقا شما راست میگید ای بابا خب میدونید این تلویزیون خیلی قدیمی بود ده دقیقه طول میکشید تا روشن بشه نیم سوز بود اصلا آقا آقا جان همسایه های عزیز شرمنده این تلویزیون میدونی چقدر قیمت چیه اگه طوریش بشه ما باید زار و زندگی ما بفروشون بذارم جز شما راضی هستید؟ برقام رفت به سلامت خوش آمده یه دقیقه وای سیف که فهمون بگیم خدا حفظ خدا حفظ شما خواهش میکنم بفرمایید خدا عزم خانم به زحمت افتاده دست شما در من میگم چند کجا تشریف میبری شما یک چیز باید با آقای هادوی بگم میام باشه آقای هادوی یک دقیقه با صبح از اون موقع که اومده سگر ماهاش تو همه حالی ببخشید دست شما در نکنه زحمت ببخشید خدا بفرمایید خدا نگهدار اینجا ببینم تو چته چرا انقدر حالت بده قبل از اینکه بیام خانه شما داداشم زنگ زد خیلی حالش خراب ها دیدم اصلا حالتا خوش نیست ها سه روز دیگه میخواست دامادی پسرش میگیره ها به مام کارت دادن هیچی دیگه همسایه‌شون سرشبی
تصادف بکنه، در جا فوت بکنه. ای خدا مرگم بده. جوون بود، چند سالش بود؟ زن بچه داشت؟ آه تفلک جوون بود، 20 سالش بود. بدشانسی مردانم میخواست خانه اونا بگیره، زنانم خانه خوش بشه. آخ آخ خانم نجاران، حالا تکلیف چی مره؟ کلی هم که خرج کرده بوده. هیچی دیگه، داداشو میگه خوبیت نداره، اونا عزادارن ما عروسی بگیره. تازه کارت داده عمر دعوت کرده، کلی هم مهمون از شهرستان میخواه بیاره، میوی هم شیرنی همه چی سفارش داده، مونده چی کار کنه؟ حالا عروسی رو میخواد چه کار کنه بیچه؟ داده همسایشو قصه میشه داده که به ما کار نگیره که ما عزاداریم، شما عروسی تار بگیره، ولی داداشم نمیدونم چی. خب آخه یعنی چی کار کنه؟ یه حرفی میزنم رو حرفم حرف نباشه. عروسی رو بیان خب همینجا بگیری، مردونه رو خونه ما، زنونه رو خونه شما، یا برعکسش فرق نمی کنه که. راست میگه ازم جان، ما شوخی ندارم که. لا قربونت برم، داداشم بفهمه کلی خوشحال میشه. بس ما برو بهش خدا. بله بفرمایید. باید خداحافظ. خداحافظ شما. خداحافظ شما. خداحافظ شما. خدا نگهدار. خداحافظ شما. خداحافظ. آقا صادق، آقا صادق بیا دیگه، بیا بریم. الله اکبر، دستی به چه ها؟ مگه ما این تلویزیون رو خاموش نکردم؟ آقا جان ما گفتم این رو شنش نکنی، نه به حرف ما نمکنن. خب آقا جان خب برق نمره دیگه، ما به رفتن نرفتن برقا چی کار دارم؟ آقا جان این تلویزیون نویه نویه، اصلا بیدی نیست که به این بادا بلرزه. ای به قیافش میخوره 100 سال دیگه عمر کنه، شیرین 100 سالا. درستتان میکنم، خانه رو کردی بازی خانه؟ اگه این تلویزیون میسوخ بود جواب مردم رو چی میدادم؟ آقا صادق خودتو ناراحت نکن، ول کن امشب بچه ها رو دیگه. عزم خانم جان شما بری چی؟ برو او جعبه تلویزیون رو برده بیار. چشم آقا صادق. شما یعنی خجالت نمیکشین؟ سیبیل تو سیبیل نشستین، بر رو بر منو نمیکنین، چلیک چلیک تخمه میخورین؟ من برم با این بچه تو شکم برم جعبه رو بیارم؟ مادر جان شما نگران نباشین، الان ما میرم جعبه رو میارم. بلند شه بره جعبه رو بیارن دیگه. آقا جان ما تو جعبه دستور میدیم. آقا جان ناراحت میشه، ما پام شه بخه برو نوبت دیگه. آقا جان بخه درو مهد میکنم قلقلک دیگه. برو دیگه جان، برو برو جان ناراحت نشو، برو بهت میگه برو دیگه. اصلا تو بری چی به این دستور میدی؟ تو بخه برو بیا اصلا. برو برو خدا من چشم. آقا جان شما تو راه هم دارم میرم جعبه رو بیارم. ایره جمع کنن مادر جان، از اینجا آدم لیز مخوره. رفتم چشم.